فرشته حسینی ورزشگر و فعال حق زنان یک ماه پیش مجبور شد از افغانستان به تاجیکستان فرار کند چون به گفته خودش بعد از تصرف منطقه‌های آن کشور از سوی طالبان جانش در خطر بود. از اینکه من فعال حقوق زن بودم و همچنان کسی بودم که ورزشکار بودم، مدالای رنگینی را در افغانستان آوردم، از کشورهای مختلف مسابقات دادیم و این دلیل باعث شد بعضی انسانایی که متعصب باشن و بخصوص زن ستیز باشن اونا مرا تهدید کنن و بارها تهدید کردن، با کار چند بار زدن، کفن پشت خانه‌ام روان کردن و همچنان نامم در سطح جدول قتل‌های هدفمندانه برآمده بود. در سر موترم حتی فایر شدن، با ماشین زدن. متاسفانه وضعیت افغانستان. فرشته در رشته تکواندو مشق می‌کند و در چندین مسابقه ها هم شرکت کرده است. حالا با مادرش در دوشنبه است و درباره وضع کشورش از رسانه ها آگاه می شود. میگوید در چنین شرایط نمیخواهد به افغانستان برگردد. نه تنها جان من، فرد افغانستان جانشان در خطر است. ما طالبان نمیخواهیم. سوسن عزیزی هم به مانند فرشته حسینی با پیشروی طالبان مجبور شد از خانه فرار کند. عزیزی ختم کرده رشته حقوق است و میخواست از حق خود و دیگر دختران در کشورش حمایت کند، اما این سبب او را مجبور کرد که از این مقصدش دست کشد. ازدواج اجباری بود، بعض ظلمنده بودن میف ازدواج کو همراه ما. کی بودن اونا؟ قماندان بودن؟ مشخص نبودن، افراد غیر مسئول بودن. من مجرد هستم، من در کابل پانتون میخواندم. نظر شما چی است؟ آینده فرشته و سوسن به مثل سرنوشت ده‌ها دختر افغان ناروشن است. در تاجیکستان شرایط ماندن ندارند و رفتن به کشور سوم هم مشکل است. راه بازگشت به خانه هم آسان نمیتابد. طالبان وعده دادند که در دایره دین اسلام به زنان حق کار میدهند، ولی فرشته و سوسن میگویند با تجربه که طالبان در گذشته داشتند به وعده آنها باور ندارند. من به طالبان اصلا باور ندارم، چون طالبان کسایی نیستند که اونا تحصیلات بسیار بالایی داشته باشند. فقط درباره دین تحصیلات دارن، او هم یک چند تایشان که رهبرایشان است که در قطر و بعض جایا رفتن یک ذره مدرن شدن. دیگرایشان کسایی هستند که زیادترشان بی سواد هستند، تحصیلات اصلا ندارند. با خروج نیروهای بین المللی، طالبان فعالتر شدند و دوام 2 ماه اکثر منطقه‌های افغانستان را اشغال کردند. حالا بجز از دره پنجشیر، دیگر همه منطقه‌های کشور در دست آنها است. صدها نفر از افغان‌ها دوام 1 هفته اخیر از کابل فرار کردند، ولی برخی از افغان‌های مقیم تاجیکستان گفتند به کشورشان برمیگردند، از جمله عبدالرحمن که 2 روز پیش از سقوط کابل به تاجیکستان آمده بود. ترس آنچنانی که جان ما به خطر باشه نداریم. ما قبلا اگر گاهی رفت آمد بکردیم مشکل راه مثلا ناامنی یا دزدی بود. در حال حاضر معلوماتی که ما گرفتیم این مشکلات کاملا برطرف شده. از دوستا و قوار ما روزهای قبل پس رفتن افغانستان کدام مشکل ممانعتی از طرف طالبان یا دیگر کس در راه وجود نداشته. با امنیت کامل تانستم بروند. عبدالرحمن نمیخواهد چهرهش در نوار نشان داده شود، ولی از صحبتش معلوم است که به خاطر همسر و فرزندانش مجبور است که به افغانستان برگردد. مولا رجب یوسفی، نگاره فضل‌الدین، آزادی، دوشنبه.